تا این فریم 400 رو ببینیم که چقدر پول از داخل طلا برآمد. اینجا تا به اینجا تقریبا 8% نشان میده. این 2 تریلیون دلار فروختن طلا را. در این سال بیت کوین میتونه که $200,000 آمریکایی شود. اولین شرطی که داخل مارکت ما داریم است که پول خود از سیو نگاه بکنیم، نه اینکه پول خود بیایم و امروز قمار بازی بکنیم، این کوین بزنیم، نه فهم آلت کوین های رنگ و رنگ بخریم. لطفاً اسطای را بخرین که مارکت کپ بلندتر داره، مثل بیت کوین، مثل ایتریوم، مثل سولانا. همه چیز وابسته به امریکا شده. امریکا اگه بخواد قیمت بالا میبره، اگه بخواد قیمت پایین میبره. پس ما چه قسم میتونیم از استفاده بکنیم؟ رئیس بایننس میگه که بیت کوین بهتر از نسبت به طلا و طلا دیروز 1.75 تریلیون دلار از مارکتش خارج شد، یعنی که معادل میشه به 6.3% افت طلا می باشه که بزرگترین افت بعد از اپریل 2013 می باشه. حالا اگه بریم چارت طلا رو اینجا ببینیم که طلا چند وقت میشد که خیلی زیاد رشد کرده بود نسبت به بیت کوین و همیشه وقت خیلی سقف و کف بلندتر میزد و مردم هم فکر میکنن که طلا دیگه اصلا میره رو بالا و دیگه هیچ گاهی پایین نخواد بیاد. تا این فریم روزانه اگر ببینیم به این شکل روان، اگرچه بازم سودی است، بازم میتونه قیمت بالا بره، ولی تا این فریم 400 رو ببینیم که چقدر پول از داخل طلا برآمد. اینجا تا به اینجا تقریبا 8% نشان میده. حالا اگر زیادتر دقیق تر بریم، از اینجا تا به اینجا 8.63% نشان میده. یعنی برای طلا خیلی زیاد است، چون طلا بالای 30 تریلیون دلار مارکت کپ داره. وقتی 30 تریلیون مارکت کپ 8% منفی بکنی، نزدیک به 10% است. 8% 30 تریلیون 10% میشه 3 تریلیون و معادل 2 تریلیون دلار از داخل طلا برن. یعنی 2 تریلیون دلار فروختن طلا را. و اینکه شما میشناسین میلیاردر رابرت کیوساکی رو میشناسین که کتاب پدر پولدار و پدر فقیر که چاپ کرده بود و نوشته کرده بود، میگه که در این سال بیت کوین میتونه که $200,000 آمریکایی شود، یک واحد بیت کوین. اوکی، حالا بریم چارت یاره ببینیم وضعیت به چه قرار است. بیت کوین ببینین، درست است که بالا رفته. چند روز پیش روی که طلا مثلا پایین میرفت، بیت کوین بالا رفت. تا این فریم 4 ساعته بیت کوین ببینیم، اینجا گپ معاملاتی که داشت دوباره پس میخواد که بسته بکنه، که البته بسته کرده اینجا، ولی باز دوباره مایل به این است که قیمت پایینتر ببینه. و اینجا تا این فریم روزانه هم که میبینین روندش تقریبا نشان دهنده است که میخوام دیگه پایینتر برم. و اینجا بیت کوین داخل صرافی‌ها رو ببینیم، البته که بازار CME است، BTC USDT، بازار بایننس. اوکی، روندش میبینین اگرچه بالا رفته قیمت 1,14,000 رسیده، ولی پس دوباره دام شده به قیمت 1,08,000 فعلا معامله میشه و روندش به پیش بینی کرده میتونیم که روندش میتونه پایین تر بیاید. حالا اگر زیاد پایین هم نبیاید، احتمال بیشتر میره که تا قیمت های 1,05,400 1,05,000 دلار آمریکایی بیاید پایین و از اینجا شروع کنه پس بالا رفتن. تو یکی یک ویژه معاملاتی برای ما اینجا شکل بده، تقریبا به این شکل یک ویژه شکل بده، سقفش بتونه 1,20,000 باشه و کفش بتونه 1,08,000 باشه. ببینین بیت کوین وقتی 3-4% بالا و پایین میاد، یا مثلا فرض بکنین اینجا چند درصد پایین اومده از قیمت 1,13,000 و 1,11,000 $2,000 پایین اومده، ولی 5% مارکت کپش پایین اومده. یعنی که بعضی مواقع میشه که بازار $2,000 تا بالا میره، یعنی مثلا از 20,000 به 15,000 تقریبا 3% 4% بازار میایه واکنش نشان میده. یعنی خیلی زیاد نیست، ولی بعدات وقتی نگاه میکنیم زیاد معلوم میشه، ولی فیصدی اگه نگاه بکنیم کم است. یعنی فیصدی کم را بازار پایین میایه، ولی تعداد به خاطر قیمت بلند رفته 1,000 2,000 یا 10,000 پایین اومد. مثلا یک نفر میگه که بیت کوین ولی دیشب 10,000 بیت کوین $10,000 بیت کوین پایین اومد. خب $10,000 چند درصد میشه؟ 4% 5% مارکت میشه که $10,000 پایین اومد. پس همیشه وقت بازار میسنجیدین فیصدی یا درصدی بسنجین، چون درصد است که برای شما دقیق میگه، چون قیمت میتونه بیت کوین بعد از 1 سال 2 سال 3 سال دیگه مثلا یا 5 سال دیگه به $1,000,000 برسه، بعدش 1%، حالا به $1,000,000 برسه و 10% پایین بیاد $1,00,000 پایین میاد، یعنی از 1,000,000 به 9,00,000 میاد، 10%ش بیاد. پس شما میگین که او بیت کوین مثلا 1,00,000 پایین اومد، خب ولی قیمتش بلند است. از خاطر اشتباه نکنید. نگاه نفع و مارکت کپ مکمل کریپتو است که از داخل توتال است. توتال کریپتو مارکت اکسکلودینگ بیت کوین و ایتریوم سوم است، یکی از آلت کوین است. 22% دیگه هم میتونیم که منفی باشیم، چون اینجا بازار اگلو برای خود ساخته. بیت کوین که فهمیدیم چه قسم از توتال هم که میفهمیم، توتال مارکت کپ کریپتو همچنان روندش مثل روند بیت کوین است و چیز خاص نمیبینم و فقط به هر افتی که می داشته باشه لطفاً اسطای را بخرین که مارکت کپ بلندتر داره، مثل بیت کوین، مثل ایتریوم، مثل سولانا، مثل حالا اکسپلور خوشم ندارم، مثل از اینا داشته باشین. به خاطر که بچه‌ها ببینین اولین شرطی که داخل مارکت ما داریم است که پول خود از سیو نگاه بکنیم، نه اینکه پول خود بیایم و امروز قمار بازی بکنیم، این کوین بزنیم، نه فهم آلت کوین های رنگ و رنگ بخریم، $500 با 50 رقم آلت کوین تبدیل بکنیم با 10 رقم آلت کوین که شما از پول هیچ وقت خیر نمیبینین.
همیشه وقت کوشش بکنین اول پولتون رو سیو نگاه بکنین داخل بیت کوین، ایتریوم، اسطایی که واقعا ارزش سرمایه گذاری داره واردش بکنین پولای خدا، نه اینکه اسطایی که ارزش سرمایه گذاری نداره و اسطایی که مثل میم کوین ها هست، مثل شت کوین ها هست. اوکی، همیشه وقت متوجه زی باشین و در یک سال دو سال اول باید پولای خود سیو نگاه کنیم، بعد از اون بالای والت کوین ها بیاوریم اگر از من بشنوین. و اینجا روند ایتریوم میبینین، روند ایتریوم که سقفای پایینتر و کفای بلندتر زده است، کفا بلندتر است. حالا میبینیم که تا کجا میتونه که پایین، تا 2700 میتونه میخواد پایین بیا، یا یکی پس دوباره میخواد که بالا بر از اینجا پس دوباره پایین بیا. اگر قیمت خیلی هم پایین بیا میتونه قیمت 2900 2800 ببینه نظر بر روندی که ما برش کشیدیم. و اگر این که قیمت بالا بره میتونه که پس دوباره 4000 دلار امریکا 4200 و 300 ببینم. برای ایتریوم کاملا روندش اوکی است. حالا مثلا توی که چند دسته از پولای خودم میخوای وارد بکنی، مثلا که اینجا میتونی که وارد بکنی، یکی مثلا اینجا میتونی که وارد بکنی، یکی هم میتونی که اینجا وارد کنی. دو سه بار میخری قیمت وقت پس دوباره بالا به این منطقه میرسه تو فایده میگیری، چون از اینجا دانوکس هستی، از اینجا دانوکس هستی، از این فایده میری و از این وقت قیمت پس دوباره به سطح اول جایی که خریدی میری، از اینجا هم پس دوباره قیمت بالا میره و به این مناسبت که تو فایده میگیری. و چه خوبی میرسه که قیمت به تو بالا بره 4000 4200 300 400 و 500 و 800 شوه، زیادتر و زیادتر تو فایده میکنی. متوجه شدین که چی میگم؟ از خاطر از دی سی استفاده بکنین. ایتریوم بیت کوین بهترین است برای فعلا. حالا شاید بگین که در هر ویدیو تو فقط بیت کوین ایتریوم میگی پولای من کم است، من نمیتونم بالای جو سرمایه گذاری بکنم، نمیفهم فایده زیاد برای من نمیتونم. ببین عزیزا، همون قسمی که من براتون اول گفتم، اصل داخل تریدینگ است که پولای خود سیو نگاه بکنید، نه که بین با پولای خود نمیفهم هر نوع کاری که دلتون شد بکنید. از نظر من اگر میخواین بگیرین بیت کوین ایتریوم مثلا بی ان بی، اینا میتونه که برای شما جالب باشه، به خاطر حفظ سرمایه‌تون بهتر باشه. ولی اگر میخواین که ریسکتون بلند بره، آلت کوین های دیگه هم هستن، مثل آواکس هست، مثل دوج کوین است و مثل سی سوی است، مثلا اپتوس است، مثل AVNT است، هر جایی که در ویدیو قبلی براتون معرفی کردم اونها رو برین ببینید و اینا می باشه. و به نظر شخصی من فعلا مارکت به نوع است که ترامپ دو روز گذشته مثلا توییت ها برآمد که امروز با رئیس جمهور چین میخواین دیدار بکنن، بازار برش خوب بود، بازار کمی بالا رفت. پس دوباره آمد گفت که نه والا ما شاید این امکان پذیر نیست، شاید هم که ما که دیگه خواهد نبینیم. مارکت هی بالا میره هی پایین میره، هی بالا میره هی پایین میره، فقط با توییتایی که آقای ترامپ میده. پس متوجه ازی باشه، نه که هر قدر حالا من نفهمم که ترامپ سبا چی در کلش است، چی در فکرش است، چی چرا میخواد که توییت بزنه، اصلا کس نمیفهمه. یا به خاطر بچه‌ش کار میکنه که پول دار شه، یا به خاطر کشور خود میکنه، من نمیفهمم اصلا. ولی ما شما میقدر میفهمیم که بازار بی ثبات شده فعلا، این که همه چیز وابسته به امریکا شده. امریکا اگه بخواد قیمت بالا میبره، اگه بخواد قیمت پایین میبره. پس ما چه قسم میتونیم از استفاده بکنیم؟ ببینید امریکا خیلی زیاد بیت کوین داره و بیت کوین زیاد رو نگاه کرده، به نفعش نیست که قیمت بخواد در بلند مدت پایین نگاه بکنه، در کوتاه مدت پایین نگاه میکنن تا اینکه خرده فروش ها مثل موتو بیایم بیت کوین خود سودا بکنیم و بیایم مثلا بلک راک بخره، فیدلیتی بخره، خود امریکا بخره، خود ترامپ بخره و تا اینکه پس دوباره برای ما اینا خودش بفروشه. زمانی که قیمت خوب بالا رفت، مثلا 5 لک 6 لک 1 میلیون دلار آمریکایی شد، بیا پس دوباره برای مردم سودا بکنه. پس اگر چیزی که ما متوجه میشیم اینجایی است که هر قدر بازار در کوتاه مدت پایین میاد، با معنای ازی است که برای ما یک فرصت خوب خرید شاید باشه و این شاید باشه که ما بخریم و هولدش بکنیم، نگاهش بکنیم برای چند وقت پیش روی، تا اینکه مارکت پس دوباره اینا درست بکنن و نرخ بهره در تاریخ 29 فکر کنم میای 26 29 گفتن در این بینا میای و جلسه فدرال رزرو از ببینیم که فدرال رزرو چی خواد کرد و اگر نرخ بهره و سیاستشان در آینده نرخ بهره پایینتر بود، به این مناسبت که ما میتونیم قیمت‌های بلندتر در کریپتو در استاک یا ببینیم، چون دلار ضعیف میشه و به نظر من که امکان پذیر است و میشه نرخ بهره پایین میاد و بازارها باز دوباره سبز میشه و خوشا به حال کسایی که در این زمان رفتن خریدن. حالا میتونید داخل صرافی‌های مختلفی را بخرید، مثل از جمله بایننس، KCX، میکسی. اگر شما اسپات ترید میکنید یا در افغانستان فیوچرز میزنید، صرافی بایننس بهترین است. لینکش در پایین برای شما دسکریپشن موندیم و یا کیو آر کدش اسکن بکنین. اگر در اروپا و آمریکا بیا میخواین که فیوچرز بازی بکنین و بدون ایراز و هویت فیوچرز بازی بکنین، صرافی KCX براتون پیشنهاد میکنم، لینکش در پایین دسکریپشن برین و ثبت نام بکنین. اونجا میتونین که بدون ایراز و هویت داخل KCX تا 30 دانه بیت کوین ویدرا داشته باشین و دیپوزیت داشته باشین. همین بود مکمل. متوجه بازار فقط هستم. من هر زمانی که هر خبر نوی بیام داخل اینستاگرام میمونم، داخل گروه ما تلگرام میمونم. لینک های تمام گروه ها و اینستاگرام یا داخل دسکریپشن هست، میتونید اونجا باشین. در هر لحظه هر حرف جدیدی بیام ما اونجا باستابش میدیم و زبان خودمون نوشتهش میکنیم خبرای جدید. و اینکه گفتم اگر خبرها خوب بیاید و این مناسب قیمت بالا میره، اگر خبرها بد بیاید قیمت پایین میره و هیچ کس هم نمیفهمه که خبر بدی چی است و هیچ کس هم نمیفهمه، هیچ کس علم غیب نداره که ترامپ چی خواد بگه و هر کس هم که میگه یک تخمین است و یک حدس است که میزنن در چند روز پیش روی ترامپ چی خواد بگه یا ترامپ چی خواد کرد. پس به این مناسبت که ما شما فعلا هر چقدر بازار سرخ
سخت‌تر شده میره، کم کم پولای خود وارد میکنیم و با این موجی که ساخته میریم پیش روی و پول برای خود میسازیم، چون میفهمیم که ما و شما میفهمیم که در بلند مدت ترامپ نمیخواد که بیت کوین از بین ببره یا خراب بکنه، فقط در کوتاه مدت فشار بالایش هست. پس همگی میفهمه که در بلند مدت سعودی است و امروز باید سرمایه گذاری بکنه، نه اینکه فردا مثلا همه چیز ثبت شد، بیت کوین ایتیچ جدید زد بعدش وارد شوی که ما میخریم بیت کوین آینده است با بیت کوین پایینکی، حالا مثلا 20% بازار پایین اومده، الان بیت کوین میوره، الان بیت کوین صفر میشه، الان بیت کوین فلان، الان بیت کوین فلان. از همین خاطر است که همه پولدار نمیشه و کسایی فقط پولدار میشه که ریسک میکنن در زمان درستش. خدا کنه که از این ویدیو خوشتون آمده باشد. داخل استودیوی خود نیستم، داخل سفر هستم. تشکر از اینکه ویدیو تا آخر دیدین. شب و روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزان. خداحافظ.